عزیز دل، دوستان همگی سلام و درود. مرسی، خیلی خوش اومدی لوتوس جان. خواهش میکنم عزیز دل، سپاسگزارم از همتون بچه. خب بذارین اول یه مقدمه کوچیکی داشته باشیم برای این مسئله اتحاد یا حالا ائتلاف یا هر چیزی اسمش هستش. بعد یه نگاهی بندازیم به کف خیابون اول، ببینیم که این کاری که توی کف خیابون داره انجام میشه یه سوشال بیهیویر هستش، یه سوشال اکشنه، چون این دوتا با هم دیگه ذره فرق میکنن. سوشال بیهیویر یه حرکتیه که شما یه اعتراضی مقطعی تولید میشه، یه لیدر، یه دونه لیدر داره و ایندیویدوالیسم مثلا گهگداری حتی لیدر هم نداره، ممکنه یه اعتراض بشه، مثلا به اعتراض به بنزین بشه. بعد مقطعی هم هستش، مثلا شروع میشه سریع هم تمام میشه، حالا یا به نتیجه میرسه یا نمیرسه، میتونه 88 بشه. مثلا موسوی میاد چیز اعتراض رو میندازه میزننش، چون لیدر داشتش لیدر رو زدن حرکت میخوابه. ولی این چیزی که من دارم الان میبینم به نظر میرسه که داره از خودش خصوصیات یه حرکت مدرن اجتماعی رو که کانکت شده به تمام افراد مدرن دنیا، مثلا حرکت زنان، مثلا زندگی، مثلا آزادی، چیزیست که همه در واقع حرکت های مدرن جهان رو کاور میکنه. و یه جنبه دیگه ای هم که میتونم بگم که از خودش این حرکت‌های کف خیابون نشون داده و خیلی شبیه سوشال موومنت هستش، تداومش هستش. الان 50 روز مردم کف خیابون هم و فکر نمی‌کنم حالا هم بخوابه. یعنی چه؟ یعنی اصلا سوشال بیهیویر که یک دفعه شروع میشه یک دفعه هم میخوابه مثل یک سیل نیست، تداوم پیدا کرده. پس این از خودش داره یه حرکت مدرن اشتباهی که بهش میگیم سوشال اکشن رو تولید کرده هست. ربطش میدی به موضوع اتاق؟ آره الان توضیح میدم بچه هم توضیح میدم. ببین تو سوشال اکشن ما یه دونه اکتور نداریم، ما نیاز توی سوشال اکشن ما تعداد زیادی رشنال، آدم های رشنالی داریم که اکتور هستن، بهش میگیم سوشال، بهش میگیم که رشنال اکتورز، یعنی آدم های متفاوتی از نهله های فکری متفاوت میریزن کف خیابون. یکی ممکن مثلا چه میدونم رضا پهلوی دوست داشته باشه، یکی ممکنه مثلا چه میدونم جمهوری خواه باشه، یکی ممکنه به خاطر حامد اسماعیلیون اومده باشه کف خیابون، یکی ممکنه به خاطر خودش، شکمش، زنش، بچهش، خواهرش، فامیلش که تو وسط خیابون کشتنش اومده باشه. یعنی تعداد زیادی اکتور هستش. خب حالا برای اینکه این حرکت موفق بشه نیاز هستش که مجموعه ای از این افراد کنار همدیگه یک اینستیتیو تشکیل بدن. یعنی حتی قبل از اینکه دو تا جناح مثلا جناح سیاسی مثلا دوستداران شاهزاده رضا پهلوی یا دوستداران جمهوری خواه بیان وسط کار و سهم خواهی بکنن، به نظر میرسه یه اینستیتوی فارغ از این فراجناهی باید تشکیل بشه. هدفش اینستیتوت؟ یه اینستیتوت گفتی؟ آره، یک نهاد، بگو نهاد. آره، یه اینستیتوت، نهاد، یک مجموعه، سازمان که مجموعه از لیدرها یا مجموعه از وکلای لیدر نهلهای فکری متفاوت هستش که اینا سه تا وظیفه مهم دارن. یک، سیانت از اون بچه هایی که میافتن تو زندان های کف خیابون هستند، یعنی سیانت از منابع انقلاب، سیانت از اون چیزی که حالا به انقلاب حرکت‌ها رو داره به اصطلاح بهشون کمک میکنه. و کن دوباره سنلو استورا انتمه یا پراتویز اوکی دوفگو. ببین میاد از منابع دفاع میکنه، منابع رو جمع‌آوری گردآوری به مراقبشون هستش. یعنی اگه یه فردی مثلا اجی بیاد بگه که بریم بچه ها رو که تو زندان رو بکشیم به قضاتش دستور میده، اینا میان چرا او میرن صداش در میارن تو نهادهای مختلف به عنوان داد میزن. این اینستیتوت وظیفش یکیش اینه. دومیش اینه که بیاد نگاه کنه با نگاه تیز خودش و ایرادها رو پیدا بکنه. مثلا میگم حتی اگه معلوم خودشون هم نمیدونن مثلا یه قراردادی نوشته شده با یه کشور دیگه ای، این اینستیتوت وظیفش اینه بره ببینه این چی بوده قائم کردن دست مردم. یعنی چیکار میکنه؟ خودش شکایت تولید میکنه،
خودش اعتراض تولید میکنه، خودش حق خواهی میکنه، این اینستیتوت کارش باید این باشه. سوم مسئله این که مثلا امروز باید چی کار بکنی، فردا چی کار بکنی، پلانرینگ این قضایا برای اینکه این حرکت بتونه سریعتر و مطمئنتر بدونه با هزینه کمتر به نتیجه برسه، این اینستیتوت لازمه. حالا این وسط همه صحبت از اتحاد میکنن، همه میگن اتحاد با من، هیچ کس نمیگه اتحاد با هم، هیچ کدومشون ها همه شون میگن بیاین با من اتحاد کنید، نمیگن بیاین با هم اتحاد کنید. آره این مشکل ما داریم توی مثلا جناح‌های مختلف فکری. اتفاقا ببینید برای همین هم ما این اتاق را زدیم، خب برای اینکه مردم، خب مثلا جای دیگه که ما دیدیم، حالا همشون نه، خب وقتی میگن اتحاد میگن شما بیاین مثل من بشید که بتونیم با هم متحد شیم. خب آره ولی اتاق ما رو اگه نگاه بکنید، ما بحثمون این هست که ما سر چی کوتاه بیایم که بتونیم با بقیه متحد شیم. اتاق هفته قبلمون در با مسلمان ها همین بود که ما چه چیزایی رو که میخواییم و بذاریم کنار با برای که مسلمان ها بتونیم متحد شیم. الان هم همین اتاق این هفته هم درباره اینه که ما جمهوری خواها بگو. آره بگو داشتی میگفتی، خیلی نه. خوب داشتی میگفتی. همین که ما جمهوری خواها چه چیزهایی رو دوست داریم و چه چیزهایی رو میخواهیم و چه چیزهایی برای ما ایدئال هست که باید صرف نظر کنیم ازشون که بتونیم با پادشاهی خواها متحد شیم. آره و با همه حالا چون ممکنه یه دی اصلا بیان مثلا بگم آقا ما حزب مثلا تو وقت خودت هم بود دیگه، مثلا تو آلمان هم مثلا کریستیانا رو داریم، چه میدونم حزب مثلا مسیحی ها رو داریم، حالا ممکنه یه حزب باشه که آقا ما حزب مسلمان هست، هیچ ایرادی نداره اگر باشه، این در واقع مفهوم لیبرالیسم هستش. منتها این که حالا شما بعد بیاین یه چیزای مشترکم با همدیگه بخواین بپذیرین که آقا این حکومت باید روادار و سکولار باشه، این یه بحث جداست که باید اتفاقا توی این شورای رهبری یا توی این اینستیتوت از همون اول توی سیستماتیک این چیز بشه. آقا هر کی میخواد عضو این بشه بعد اینو بپذیره که ما داریم برای چی میجنگیم. ما داریم برای لیبریشن میجنگیم، ما داریم برای سکولاریسم میجنگیم، ما داریم برای یه حکومت روادار میخوایم داشته باشیم که بتونه با همه نهلای فکری، هر کی هم میخواد بره اونجا، اگه حتی سوسیالیست هم هستش توی نظام پارلمانی که مثلا تو سوئد ما داریم دیگه، اتفاقا سپر اینو میخوام اینو به سپر بگم، ببین سپر درسته ما پادشاهیه تو مثلا تو سوئد، ولی ممکنه یه نفر سوسیالیست اصلا کمونیست باشه رای بیاره بیاد روی چیز، تو میتونی بگی که ایرادی بگیری بگی آقا اینا مثلا کمونیستن و ضد لیبرالیسم منو نمیدونم ماست هم میریزن دو قیمه ها، نمیتونی بگی که داریم دیگه. این همه نهلای فکری رو بتونه این حکومت سیکولاره بتونه در واقع کنشه، این بعد در واقع استیج دوم هستش. استیج اول به نظر من این هستش که به نظر میرسه این حرکت مدرن اجتماعی که ما داریم نشانه هاش هم داره نشون میده از خودش، ضرورت ایجاد این اینستیتوت رو احساس کرده و یواش یواش داره به اون سمت پیش میره. اون تا حالا کی ما میتونیم به این هدف برسیم که لازمه پیروزی توی در واقع این انقلاب هستش، اینو من نمیدونم که میخواد آرمین نواوی این کار رو شروع کنه، میخواد حامد اسماعیلیون داره زورش رو میزنه، یا مجموعی از افراد هستن که میخوان این کار انجام بدن. راه اصلی گپ سیستم، گپ موفقیت در واقع اینجاست، یعنی گلوگاهه. اگه بتونن بچه ها با هم دیگه یک توافق برسن، همه نهلای فکری بتونن به توافق برسن و نمایندگان یا خودشون توی این اینستیتوت قرار بدن که فراجناحی حرکت میکنه و هدف رو داره دنبال میکنه، که هدف اینه که از این اصلاح ناپذیر هستش رد بشیم، از این سیستم تمامیت خواهی که چیزی هم واقعی هم برای جان انسان قائل نیست بتونیم رد بشیم. حالا این نکته هدف این باشه و بعد ببین یه چیزی هم که ما میتونیم یادآوری بکنیم برای همه اینه که اگه توی رفراندوم اولی، خب شما نوع حکومتی رو که میخواستین نشد، این به این معنی نیست که طرز فکر شما و فلسفه شما و حتی ایدئال شما برای ساختار نظام کاملا در قرار حذف بشه از این سیستم. خب ما حتی میتونیم یه سیستمی داشته باشیم که مثلا پا
پادشاهی مشروطه است ولی جمهوری خواها توش یه حزب دارن، یا برعکس. خب یعنی ما میتونیم یه سیستمی داشته باشیم که مثلا پادشاهی خواها توش حزب دارن، یه حزب خودشونو دارن، با اینکه مثلا جمهوری خواها مثلا انشاد جمهوری. خب یعنی شما هنوز هم این مثلا مرحله آخر نیست که شکست خوردید و تموم شد و رفت و شما حذف شدین و از این به بعد طرز فکر شما هیچ نقشی توی سیاست نخواهد داشت. نه آرمین جان، هر حزبی میتونه قانون اساسی رو قبول کنه، نسبت به قانون اساسی فعالیتشو بکنه، بعدم در بیشتر قانون اساسی من میتونم مثلا مثال بزنم، هر 10 سال هم ضامنی به اسم رفراندوم نوع حاکمیت رو میتونن قرار بدن، چیز خاصی نیست. یعنی اون حزب میتونه زحمت بکشه در جامعه نسبت به فعالیت‌های اون نوع حاکمیت تبلیغات بکنه بره پای رفراندوم، چیز خاصی نیست. دقیقاً منم همین پس هم نظریم نبره، درسته؟ بله کاملا اینطوره. بله خب من دیگه صحبتی ندارم، خیلی استفاده کردم از صحبت دوستان و امیدوارم که حالا برجت این اتاق من بهترین اتاق امروز کلاب میشناسم. ممنون قبول بکنید که واقعا اتاق داره روی مسئله اصلی نوشتم، هم توی کامنت که برای اتاق نوشتم که به نظر میرسه روی مسئله اصلی دارین کار میکنی و همه بچه هاتون با هر نهله فکری که هستن خواهش میکنم اینو درک بکنید که این چیزی که الان بچه ها توی این اتاق واقعا نخبه های کلاب هاست دارن اونوا میکنن، به نظر میرسه کلید و گپ اصلی مشکله. یعنی اگه بتونیم اینو حل کنیم همگی با هم دیگه قضیه حل، چون همه چی فراهمه، همه چی فراهمه.